این روش جدید رو امتحان کردی؟ به نظرم بهترینه. بدون تخم مرغ و جذب روغنش هم خیلی کمه. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. یه پیمانه شیر ولرم، 2 قاشق غذاخوری شکر، 1 قاشق غذاخوری خمیرمایه، 1/4 پیمانه روغن مایه. مخلوط کنید. سه و نیم پیمانه آرد و 1 قاشق چایخوری نمک اضافه و با دست مخلوط کنید و ورز بدید. روش رو بپوشونید و 1 ساعت استراحت بدید. پفش رو بگیرید و با وردنه خمیر رو باز کنید. با فرچه کمی شیر روش بزنید و کنجد بپاشید و با وردن کنجدها رو ثابت کنید. برای پشت خمیر هم دوباره همین کار را انجام بدید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. با کاتر گرد برش بزنید و وسطش رو خالی کنید. یک ربع استراحت بدید و داخل روغن داغ 2 طرفش رو سرخ کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. ممنون میشم نظراتتون رو در مورد این آموزش بنویسید و یا اگه سوالی دارید داخل کامنت ها حتما بپرسید. ما به تمام سوالات شما پاسخ میدیم. این دفعه با این روش امتحان کنید و از نتیجهش لذت ببرید. نوش جان. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم.
اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد.